بیکارم، پول ندارم برم نون بخرم خونم. شما بگید من چه گلی سرم بریزم؟ یا بالاخره یه دفعه ما را بکشن راحت بشیم، یا یه فکر کنم واسه ما قرآن مجید من شرمندگی میکشم، به قرآن حاضرم برم خودکشی کنم به حضرت عباس. بریم اونجا یه بازار هست، ببینیم اونجا دست فروشا معتاد ریختن اونجا، یکی وسایل خونه‌ش آورده میفروشه، یکی الان همراه ما میشیم بریم. میام با هم بریم. بازار یه منطقه‌ای هست که جمعه جمع میشن، مثلا واسه نون شبش مجبور یکی گوشیشو میفروشه، یکی تلویزیونشو میفروشه، یکی نمیدونم، یکی لباس میفروشه، لباس بچه‌شو آورده اونجا داره میفروشه. ما هم نمیخواستیم صحبت کنیم ولی این درد و بیکی و شاید اینجوری بشه، مثلا به بهزیستی‌ها میرسن، به دیگه پولدارا که دیگه رسیدن نداره. خب ما این وسط له شده ایم، هیچ کی ما رو نمیبینه. نه 30 سالمه بیکارم، هر جا هم میرم دنبال کار نیست. الان من هر جا رفتم کار نیست، 8 سال دنبال کارم. من الان خودم حدود 120 کیلومتر میرم برای کار، میرم و میام. آقای رئیس جمهور اگه شما با 1 تومن میتونه زندگی کنی، خب ما میتونیم. به چه کاری مشغولی شما؟ پیکان و گراز دارم، با مسابقه شونم خراب بودم، جلو موندم بیکار. چیکار بکنم؟ من الان 59 سالمه، 8 سال جیپش رفتم، 3 ماه بسیج رفتم. بیکارم، پول ندارم برم نون بخرم خونم. شما بگید من چه گلی سرم بریزم؟ این مطرح کنیم بالاخره اونجا بگین اقلا این بیمه من ردیف بکنم، من بازنشسته بشم. جیبای من بیا خالیه همه. اینا جیبای من بیا همه. یا بالاخره یه دفعه ما را بکشن راحت بشیم، یا یه فکر کنم واسه ما قرآن مجید من شرمندگی میکشم، به قرآن حاضرم برم خودکشی کنم به حضرت عباس. اینو نشون بدین تو را به مولا علی فقط تو تلویزیونش با این پای معیوبم پلاتینم، مادرزادی پلاتینم، من 10 سال اونجا کار کردم انداختم بیرون. این درد کل مردم زنجانه. ما اینجا الان کار نداریم، کارمونم کشاف زمین ندارم برم کشاورزی کنم. به ولای علی 100 متر زمین داشتم میرفتم مثلا زن بچه‌ام میبردن اصلا تو کوه بیابون نگار می‌داشتم. موندم به مرتضی علی به این لگسم موندن به ولای علی علاوه به داد مردم برسن. واقعا موزل اجتماعی ما الان بیکاری آقا جان، بیکاریه. به خدا داری بلال میفروشه، فوق لیسانسه.